یک سال قبل او قهرمان جهان عرب بود. فلسطینی‌های به سطوح آمده از دست اسرائیل او را که حالا بزرگترین حمله نظامی به اسرائیل را طراحی و اجرا کرده بود می‌ستودند. فلسطینی‌ها در غزه و کرانه باختری به همراه دیگر مسلمانان در گوشه و کنار جهان به خیابان‌ها آمده بودند تا حمله غافلگیر کننده یحیی سنوار و نیروهای حماس به اسرائیل را جشن بگیرند. جهان شوکه شده بود. تنها در عرض چند ساعت حماس توانسته بود ضربه سنگینی به اسرائیل زده و صدها اسرائیلی را به اسارت بگیرد. یک سال بعد، در حالی که اسرائیل 50,000 شهروند فلسطینی را در غزه کشته، رهبران حماس و حزب الله لبنان را ترور کرده و بیروت پایتخت لبنان را نیز زیر بمباران‌های سنگین خود قرار داده بود، بسیاری از خود می‌پرسیدند که آیا عملیات 7 اکتبر حماس به نفع فلسطین بود یا به نفع اسرائیل؟ حالا حتی برخی پرونده یحیی سنوار رهبر جدید حماس را هم می‌کاویدند تا نشانه‌هایی از نفوذی بودن او پیدا کنند. چرا او که به 4 بار حبس ابد محکوم شده بود از زندان اسرائیل آزاد شد؟ چرا به تیمیان سنوار و سازمان امنیت داخلی اسرائیل شین بت وجود دارد؟ آیا سنوار نفوذی اسرائیل در حماس نیست؟ آیا عملیات 7 اکتبر با هماهنگی نهادهای امنیتی اسرائیل صورت نگرفته تا بهانه‌ای برای با خاک یکسان کردن غزه و حذف گروه‌های مقاومت در لبنان و فلسطین به نتانیاهو بدهد؟ اینها سوالاتی بود که حالا جلوی چشم برخی تحلیلگران رژه می‌رفت. سلام و خوش آمدید به کانال پروفایل. ما در این ویدیو داستان زندگی یحیی سنوار، رهبر جدید حماس را برایتان روایت می‌کنیم. مردی که طراح عملیات طوفان الاقصی بود و اکنون مشهورترین شهروند فلسطینی جهان محسوب می‌شود. اما سنوار کیست و چگونه به رهبری حماس انتخاب شد؟ دیوید رمنیک، روزنامه‌نگار، نویسنده و برنده جایزه پولیتزر که از سال 1998 سردبیر مجله معتبر آمریکایی نیویورک است، در گزارشی با تیتر یادداشت‌هایی از زیر زمین، پورتری کاملی از شکلگیری حیات سیاسی و سرگذشت سنوار ارائه می‌دهد. رمنیک یافته‌های خود را با یک پرونده دست‌نویسی شده 6 صفحه‌ای به زبان عبری به تاریخ 1999 آغاز می‌کند که از آرشیو دادگاه‌های نظامی اسرائیل به دست آمده‌اند. در آن سال سنوار 36 سال داشت و در زندانی در صحرای نقب 11 سال از محکومیت خود مبنی بر 4 بار حبس ابد را گذرانده بود. سنوار در این پرونده اعتراف می‌کند که 1 سال قبل از داخل زندان در طراحی گروگانگیری یک سرباز اسرائیلی دست داشته است. سنوار این طرح را با همکاری همسلولی‌اش محمد شراتا، فرمانده حماس که به اتهام قتل 2 سرباز اسرائیلی حبس طولانی مدت خود را می‌گذراند، برنامه‌ریزی کرده بود. رمنیک می‌نویسد: از همان ابتدا سنوار زندان اسرائیل را یک دانشگاه می‌دانست، مکانی برای یاد گرفتن زبان، روانشناسی و تاریخ دشمن. سنوار همانند بسیاری از فلسطینی‌های دیگری که زندانی‌های امنیتی شناخته می‌شوند، زبان عبری را کاملاً یاد گرفت. او روزنامه‌های اسرائیلی را می‌خواند، برنامه‌های رادیویی عبری را گوش می‌داد و در کنار آن کتاب‌هایی درباره نظریه پردازان، سیاستمداران و رؤسای سرویس‌های اطلاعاتی اسرائیل مطالعه می‌کرد. سنوار به رغم محکومیت طولانی به زندان در همه لحظات برای فردای آزادی و تقویت جنبش مقاومت خود را آماده می‌کرد. او حتی در زندان هم به مبارزه ادامه می‌داد. سنوار حالا اولین رهبر مبارزه فلسطینی بود که می توانست به زبان خود اسرائیلی ها با آنها صحبت کند و حتی با رسانه های اسرائیلی مصاحبه کند. سال 1998 پس از آنکه او و شراتا به این نتیجه رسیدند که برای آزادی زندانیان فلسطینی امیدی به استفاده از ابزار سیاسی وجود ندارد، طرح دیگری را پایه‌ریزی کردند.
آنها برای گروگانگیری یک سرباز اسرائیلی به آدمربایانی در خارج از زندان پول دادند. در ازای آزادی این سرباز، آنها خواستار آزادی حداقل 400 نفر از زندانیان فلسطینی شدند. اگرچه این طرح به نتیجه نرسید، اما ایده آن بعدها در عملیات دیگری به کار گرفته شد. در سال 2006 گروهی از نیروهای حماس با استفاده از تونلی در غزه عملیاتی فرامرزی انجام دادند. آنها وارد یک پایگاه نظامی اسرائیلی در روستای کرم شالوم شدند و 2 سرباز را کشتند و سومی، سرجوخه 19 ساله به نام گیلاد شالیت را به گروگان گرفتند. این عملیات که ریشه در طرح‌های سنوار و شراتا داشت، سرآغاز یک دوره طولانی مذاکرات برای آزادی زندانیان فلسطینی شد. سرانجام در سال 2011 پس از 5 سال مذاکرات پیچیده، توافقی برای تبادل زندانیان بین اسرائیل و حماس صورت گرفت. در این توافق 1027 زندانی فلسطینی و عرب اسرائیلی در مقابل آزادی گیلاد شالیت آزاد شدند. یحیی سنوار یکی از مهمترین زندانیانی بود که در این تبادل آزاد شد. آزادی او پس از 22 سال حبس نقطه عطف دیگری در زندگیش بود. بسیاری در دستگاه‌های امنیتی و دفاعی اسرائیل بر این باورند که آزاد کردن سنوار در جریان تبادل زندانیان اشتباهی مرگبار بود. سنوار خیلی زود رهبری حماس را بر عهده گرفت و در 7 اکتبر 2023 به همراه محمد زیف، فرمانده نظامی حماس، طوفان الاقصی را اجرا کرد که ویرانگرترین حمله به اسرائیل در نیم قرن گذشته محسوب می شود. جنگی که پس از آن به راه افتاد تاکنون باعث کشته شدن حدوداً 50,000 فلسطینی شده و همچنان سیاست‌های جهان را ملتهب نگه داشته است. اسرائیل اعلام کرده تا نابودی رهبر حماس و نزدیکانش که مردگان متحرک خوانده بود، عقب نشینی نخواهد کرد. اما با وجود دست کم 1 سال از حمله اسرائیل به غزه، هنوز اثری از سنوار دیده نشده است. باورها بر این است که سنوار در شبکه‌های گسترده تونل‌های زیرزمینی و در عمق شهرهای بزرگ و کوچک و اردوگاه‌های پناهجویان در نوار غزه زندگی می‌کند. مقامات امنیتی در اسرائیل و آمریکا و همچنین منابع مستقل فلسطینی به نیویورکر گفتند سنوار با وجود زندگی در تونل‌ها نقش مهمی در مذاکرات آتشبس احتمالی دارد. در ابتدای جنگ باورها بر آن بود که مقر زیرزمینی سنوار در شهر جنوبی خان یونس محل تولد او باشد. سپس با نزدیک شدن ارتش اسرائیل، سنوار احتمالاً به جنوب غزه و به یک اقامتگاه زیرزمینی در رفح رفته است. سنوار به وسایل ارتباطی الکترونیکی اعتماد ندارد و در عوض پیام‌های کتبی و شفاهی خود را به معتمدان خود می‌دهد تا به گوش رهبران حماس برسانند. اسرائیلی‌ها و فلسطینی‌ها تصویر سنوار را با مو و ریش سفید، گوش‌های برجسته و نگاهی نافذ می‌شناسند. او قد کوتاهی دارد و تمام محافظانش از او بلندترند. سنوار در عکس معروفی از خود که در سال 2021 پس از 11 روز مبارزه با اسرائیلی‌ها منتشر کرد، روی یک مبل تک نفره نشسته، پاهایش را روی هم انداخته و لبخندی کمتر دیده شده و نگاهی خیره دارد. اطراف او ویرانه‌هایی است که زمانی خانه‌اش بود. این عکس بلافاصله در میان مردم غزه دست به دست شد و آنها هم مقابل ویرانه‌های خانه‌های خود عکسی مانند سنوار را در فضای مجازی منتشر کردند. دیوید رمنیک برای شناخت بیشتر سنوار به سراغ کتاب زندگینامه او می رود که سال 2004 زمانی که همچنان در زندان بود نوشته است. این کتاب روایتی از زندگی اوست که دست نوشته‌هایش به کمک زندانیان به آن طرف دیوار رسیده و مخاطب را با ذهنیت سنوار آشنا می کند. پورتری از زندگی یک فلسطینی و جنبش مقاومت.
سنوار در سال 1962 در اردوگاه پناهندگان خان یونس در جنوب نوار غزه در خانواده‌ای از پناهندگانی که توسط اسرائیل از خانه‌هایشان رانده شده بودند متولد شد. خانواده سنوار اهل المجدل بودند که امروزه به عنوان شهر اسرائیلی اشکلون شناخته می شود. اشکلون آنقدر به غزه نزدیک است که می توان آن را از غزه دید. آنها مانند بسیاری دیگر از فلسطینی‌ها در جریان تأسیس اسرائیل که فلسطینیان آن را نکبت می‌نامند مجبور به ترک خانه و کاشانه خود شدند. سنوار در محیطی رشد کرد که سرشار از جنگ و درگیری بود. دوران کودکی او با سرکوب شدید، منع رفت و آمد، بازجویی‌ها، بازداشت‌ها و حمله سربازان به خانه‌ها همراه بود. این تجربیات تلخ بذر خشم و مقاومت را در وجود او کاشت. او تحصیلات ابتدایی و متوسطه خود را در خان یونس گذراند و سپس در دانشگاه اسلامی غزه در رشته زبان عربی به تحصیل پرداخت. در این دوران خان یونس یکی از پایگاه‌های اصلی حمایت از اخوان المسلمین بود و این جنبش تأثیر عمیقی بر شکلگیری افکار و عقاید سنوار گذاشت. اولین بازداشت سنوار در سال 1982 و در سن 19 سالگی رخ داد. او به دلیل فعالیت‌های اسلامی توسط نیروهای اسرائیلی دستگیر شد. این اولین تجربه او از زندان بود. اما قطعاً آخرین آن نبود. 3 سال بعد در سال 1985 او بار دیگر بازداشت شد. این دوره‌های کوتاه زندان به جای آنکه او را از مسیر مبارزه منحرف کند، عزم او را برای ادامه راه جزم‌تر کرد. در همین دوران بود که سنوار توانست اعتماد شیخ احمد یاسین، بنیانگذار حماس را جلب کند. یاسین که به دلیل معلولیت جسمی روی صندلی چرخدار می‌نشست، به زودی به مرشد معنوی و سیاسی سنوار تبدیل شد. این ارتباط نزدیک با رهبر معنوی حماس بعدها تأثیر بسزایی در پذیرش سنوار در میان اعضای این جنبش داشت. با تأسیس جنبش مقاومت اسلامی حماس در سال 1987 سنوار که در آن زمان تنها 25 سال داشت نقشی کلیدی در شکلگیری ساختارهای اولیه این سازمان ایفا کرد. احمد یاسین در سال 1988 برای برقراری امنیت داخلی و صداقت اخلاقی سازمان امنیت داخلی حماس به نام المجد را تأسیس کرد و سنوار رهبری آن را بر عهده گرفت. مسئولیت اصلی سنوار ارزش دادن به وفاداری و مجازات خائنین بود. با وجود آنکه سنوار نسبت به فلسطینی‌هایی که اطلاعاتی در اختیار اسرائیلیا قرار می‌دادند خشن بود، اما اسرائیل همچنان هزاران نفر از آنها را استخدام می‌کرد تا اطلاعات محرمانه از جمله موقعیت مکانی رهبران حماس را در اختیارشان قرار دهند. سنوار حالا به دنبال شکار جاسوس در میان فلسطینیان بود و به گفته غربی‌ها در این دوران بود که او به عنوان فردی بی‌رحم و قاطع شناخته شد. مردی که گفته شده شخصاً در قتل برخی مزدوران فلسطینی که برای اسرائیل جاسوسی می‌کردند دست داشت. رهبران و حامیان حماس با رد این گزارش‌ها می‌گویند که اسرائیلی‌ها برای توجیه بیرحمی‌های خود به یک شرور بزرگ در میان فلسطینی‌ها نیاز داشتند. بنابراین آنها تصویری شرور و بیرحم از سنوار ساختند. طرفداران حماس استدلال می‌کنند که گروه‌های مقاومت مانند ارتش جمهوری‌خواه ایرلند همیشه مزدوران در میان خود را به عنوان یک ضرورت جنگ تنبیه کردند و کار سنوار بیش از این نبوده است. در سال 1988 سنوار به اتهام طراحی نقشه روبودن و کشتن 2 سرباز اسرائیلی دستگیر شد. او در دادگاهی در اسرائیل محاکمه و به 4 بار حبس ابد محکوم شد. این آغاز دوره طولانی حبس سنوار بود که تا سال 2011 ادامه یافت. سنوار در زندان به سرعت به یکی از رهبران زندانیان فلسطینی تبدیل شد. او از طرف زندانیان با مسئولان زندان مذاکره می‌کرد و نظم و انضباط را در میان زندانیان برقرار می‌کرد.
گزارش‌های دولت اسرائیل از این دوره سنوار را فردی خشن، مقتدر، با نفوذ و با توانایی‌های غیرعادی برای تحمل سختی، فریبکاری و قانع به کم توصیف می‌کنند. همچنین به توانایی او در رازداری حتی در میان زندانیان دیگر و قابلیتش در همراه کردن افراد اشاره شده. سردبیر نیویورکر به نقل از یک استاد علوم سیاسی در دانشگاه غزه می‌نویسد اینکه کسی در غزه در اردوگاه پناهجویان به دنیا آمده باشد موضوع عجیبی نیست. همه ما تقریباً چنین هستیم. اما زندان بود که تأثیر بسیاری در شکلگیری شخصیت سنوار داشت. سنوار در زندان سنوار شد. برای زندانیان فلسطینی زندان مکان گذراندن محکومیت نیست، بلکه دورانی برای درک جامعه اسرائیل، ورزش و تندرستی و تشکیل گروه‌های کوچک مباحثه است. سنوار سالها بعد در مصاحبه‌ای میگوید: زندان شما را می‌سازد، به ویژه اگر فلسطینی باشید، چون در ایست‌های بازرسی، دیوارها و انواع محدودیت‌ها زندگی می‌کنید. فقط زمانی که در زندان هستید با دیگر فلسطینی‌ها ملاقات می‌کنید و زمانی برای صحبت کردن دارید. در زندان است که شما به خودتان هم فکر می‌کنید، به اعتقادهایتان و هزینه‌ای که حاضرید برای آن بپردازید. ایهود یاری، روزنامه‌نگار اسرائیلی که با سنوار هم دیدار داشته، درباره او میگوید: سنوار مردی رک، بدون حرف پوچ و بدون لفاظی است. حساب شده رفتار می‌کند و زیرک است. یوآل بیتان، دندانپزشک بازنشسته حدوداً 60 ساله‌ای است که در کلینیک‌های دندانپزشکی 2 زندان در صحرای نقب کار کرده و در این مدت اعضای حماس، فتح و جهاد اسلامی فلسطین را تحت درمان خود داشته است. او زندانیان حماس را مردان زاهدی توصیف می‌کند که ساعت 5 صبح برای حضور و غیاب و برگزاری نماز صبح بیدار می‌شدند. سنوار ورزش می‌کرد، می‌دوید و طناب می‌زد. یوآل بیتان سنوار را مردی با قدرت می‌دید که درباره مسائل شخصی با دیگر زندانیان صحبت نمی‌کرد و به شدت به برقراری نظم در میان دیگر زندانیان حماس اهمیت می‌داد. سنوار نه درباره گذشته و نه آینده حرفی نمی‌زد. این دندانپزشک اسرائیلی که بعداً به یکی از مقامات زندان تبدیل شد، به یاد می‌آورد که پس از گذشت 3 سال از گروگانگیری گیلاد شالید، سرباز اسرائیلی، سنوار به شدت در مذاکرات تبادل اسرا فعال بود. مقامات اسرائیلی حاضر شدند صدها زندانی حماس و فتح را آزاد کنند. سنوار مذاکرات مبادله اسرا را آغاز کرد، اما بعداً به زندان انفرادی فرستاده شد تا مذاکرات بدون او ادامه پیدا کند. اسرائیل بابت شالید هزینه بزرگی را پرداخت و در نهایت مجبور به آزادی سنوار شد. قبل از حرکت اتوبوس‌ها، مقامات امنیت اسرائیل از زندانیان خواستند که تعهدنامه‌هایی را امضا کنند که دیگر در اقدامات تروریستی شرکت نکنند. اعضای رده پایین حماس امضا کردند، اما سنوار نپذیرفت. بازگشت سنوار به غزه با استقبال گسترده‌ای روبرو شد. او به سرعت جایگاه خود را در ساختار رهبری حماس تثبیت کرد. اعتبار او به عنوان یکی از اعضای بنیانگذار حماس و سالهای طولانی که در زندانهای اسرائیل گذرانده بود، به او وجهه‌ای قهرمانانه در میان هوادارانش بخشیده بود. سنوار پس از آزادی به سرعت با شاخه نظامی حماس، گردانهای عزالدین قسام، ارتباط برقرار کرد. او در سال 2013 به عنوان عضو دفتر سیاسی حماس در نوار غزه انتخاب شد و 4 سال بعد در سال 2017 رئیس کل حماس در غزه شد. این انتصاب نشان دهنده نفوذ و قدرت فزاینده سنوار در ساختار حماس بود. رهبری سنوار بر حماس با چالش‌های متعددی همراه بود. از یک سو او باید با فشارهای بین‌المللی و محاصره اقتصادی غزه مقابله می‌کرد و از سوی دیگر باید پایگاه حمایتی خود را در میان مردم غزه حفظ می‌کرد. سنوار در این دوران رویکردی دوگانه در پیش گرفت. او در عین حال که بر مواضع سرسختانه خود علیه اسرائیل پافشاری می‌کرد، گاه نشانه‌هایی از عملگرایی نیز از خود نشان می‌داد.
سال 2018 یک روزنامه‌نگار ایتالیایی به نام فرانچسکا بوری به غزه سفر کرد تا با سنوار مصاحبه کند. بوری به سردبیر نیویورکر میگوید که سنوار در این گفتگو میخواست پیامی را منتقل کند: سکوت در برابر سکوت، وقفه‌ای در درگیری‌های مسلحانه با اسرائیل. سنوار به او میگوید حقیقت این است که یک جنگ جدید به نفع هیچ کس نیست. مطمئناً به نفع ما نیست. چه کسی دلش می‌خواهد مقابل یک قدرت هسته‌ای با تیر و کمان روبرو شود؟ سنوار در این مصاحبه از جوانان با استعداد غزه تمجید می‌کند که علیرغم تحریم‌های شدید اسرائیل توانستند مبتکر باشند. او میگوید جوانان غزه توانستند با دستگاه‌های فکس و کامپیوترهای قدیمی یک دستگاه چاپکر سه‌بعدی را برای تولید تجهیزات پزشکی که ورود آنها به غزه ممنوع شده بود مونتاژ کنند. سنوار میگوید غزه همین است. ما فقط بچه‌های بیچاره و پابرهنه نیستیم. ما میتوانیم مثل سنگاپور و دبی باشیم. بگذار زمان زخم‌های ما را التیام بخشد. سنوار در ادامه میگوید یهودیان زمانی مردمی مثل فروید، انشتین و کافکا بودند، کارشناسان ریاضیات و فلسفه. حالا به کارشناسان پهپاد و اعدام‌های فراقانونی تبدیل شده‌اند. سردبیر مجله نیویورکر در ادامه به سیاست‌های بنیامین نتانیاهو برای محدود کردن حماس و تضعیف تشکیلات خودگردان در کرانه باختری می‌پردازد که مذاکرات صلح را خدشه‌دار می‌کند. با سیاست‌های نتانیاهوست که سنوار و دیگر رهبران حماس امید خود را به هر گونه پیشرفت روابط با اسرائیل از دست می‌دهند. پس از انتفاضه دوم، اسرائیل به ویژه دولت نتانیاهو تلاش‌هایش را برای تحقیر منافع فلسطینی‌ها بیشتر کرد و حتی از الحاق کرانه باختری به اسرائیل سخن گفت. حتی دولت دونالد ترامپ که دامادش کوشنر را مسئول تنظیم پیمان ابراهیم و عادی‌سازی روابط اسرائیل با کشورهای اسلامی به ویژه عربستان سعودی قرار داد، فلسطین را نادیده گرفت. از آنجا بود که پیام‌های سنوار خشن‌تر شدند و از ریشه‌کن کردن اسرائیل با جهاد و مبارزه مسلحانه صحبت کرد. او حالا به دنبال ضربه بزرگ به اسرائیل بود. صبح روز 7 اکتبر 2023 مردم جهان با دیدن صحنه‌های حمله زمینی، دریایی و هوایی حماس به اسرائیل غافلگیر شدند. این حمله که به طوفان الاقصی معروف شد، ویرانگرترین حمله به اسرائیل در نیم قرن گذشته محسوب می شود. بر اساس آمار رسمی در این حمله 1200 نفر کشته و بیش از 200 نفر ربوده شدند. اسرائیل سنوار را به همراه محمد زیف، فرمانده نظامی حماس، مسئول اصلی طراحی و اجرای این حمله می‌داند. این عملیات که با دقت برنامه ریزی شده بود، نشان دهنده شناخت دقیق سنوار از اسرائیل و نقاط ضعف آن بود. این حمله ضربه سنگین به احساس امنیت و برتری نظامی اسرائیل وارد کرد. بعدها مشخص شد که سازمان اطلاعاتی اسرائیل مدتها قبل از نقشه جنگی حماس معروف به دیوار جریکو که جزئیات دقیق حملات 7 اکتبر را شرح میداد آگاه بوده است. این امر سوالات جدی درباره ناکارآمدی سیستم اطلاعاتی و دفاعی اسرائیل مطرح کرد. پس از حملات 7 اکتبر، اسرائیل عملیات نظامی گسترده‌ای را علیه حماس در غزه آغاز کرد. یکی از اهداف اصلی این عملیات دستگیری یا کشتن سنوار بود. با این حال، علیرغم عملیات گسترده اسرائیل، سنوار همچنان در خفا به فعالیت خود ادامه می‌دهد. گفته می شود که او در شبکه گسترده تونل‌های زیرزمینی غزه پنهان شده و از آنجا به هدایت عملیات‌های حماس می‌پردازد. حتی در این شرایط دشوار، سنوار همچنان نقش مهمی در مذاکرات مربوط به آتش‌بس و تبادل اسرا ایفا می‌کند.
breaking news here on CNN, a major development in the Middle East. Hamas says the political leader of the organization, the U.S. calls با a terror ترور group, اسماعیل has been هنیه killed, رهبر according to Hamas. حماس در So far, تهران، the Israeli یحیی military سنوار is در حالی که repeatedly saying they do ناپدید not بود، به عنوان respond to رهبر reports in جدید foreign این گروه media. The White فلسطینی House says it is انتخاب aware شد. of the reports and is چند هفته بعد اسرائیل با حمله هوایی به بیروت، سید حسن نصرالله رهبر حزب الله را نیز ترور کرد. در یک سال پس از عملیات 7 اکتبر، بسیاری از رهبران گروه‌های مقاومت در فلسطین و لبنان توسط اسرائیل کشته شدند. با تشدید حملات اسرائیل به غزه و کشته شدن هزاران شهروند فلسطینی، ترور رهبران گروه‌های مقاومت و درگیری‌های نظامی میان ایران و اسرائیل در کمتر از یک سال، خوشبینی‌های اولیه به عملیات طوفان الاقصی جای خود را به شک و تردید و سپس بدبینی داد. امروز حتی برخی کارشناسان طرفدار محور مقاومت نیز در صحت تصمیم حمله 7 اکتبر حماس تردید دارند. آنها معتقدند این حمله بهانه‌ای به دست نتانیاهو داد تا در سکوت نسبی جامعه جهانی ضربات سنگینی به جبهه مقاومت وارد کند. نتانیاهو که قبل از 7 اکتبر در بدترین وضعیت سیاسی در اسرائیل به سر می برد، از این حمله به مثابه فرصتی طلایی استفاده کرد تا هم جایگاه خود را در اسرائیل مستحکم کند و هم ایران و متحدان منطقه‌ایش را زیر ضربات خود قرار دهد. حالا با شرایط جدیدی که ایجاد شده بود، بسیاری می‌پرسیدند که چگونه اسرائیل با وجود اشراف اطلاعاتی دقیق بر حماس و حزب الله از حمله 7 اکتبر غافلگیر شد. در حالی که اسرائیل محل دقیق اقامت هنیه در تهران، مکان جلسات فرماندهان ایرانی در دمشق و حتی زمان حضور سید حسن نصرالله در پناهگاه‌های زیرزمینی بیروت را می‌دانست، چگونه ممکن است که از عملیات گسترده حماس در 7 اکتبر بیخبر بوده باشد؟ این تناقض‌ها باعث شد برخی کاربران شبکه‌های اجتماعی احتمال ارتباط پنهانی یحیی سنوار با اسرائیل را مطرح کنند. آنها می‌پرسیدند چگونه سنوار با 4 بار حبس ابد پس از 22 سال ناگهان آزاد شده و به سرعت به فرماندهی حماس در غزه رسید. البته برای حماس این بدبینی‌ها و اتهام چیز تازه‌ای نبود. در سال 2018 نیز برخی رسانه‌های اسرائیلی از همکاری سنوار با شین بت خبر داده بودند. حماس در همان زمان رسما این ادعا را رد کرد و آن را دروغ محض و تلاشی برای تخریب وجهه رهبران مقاومت خواند. خود یحیی سنوار هم در مصاحبه‌ای با شبکه الجزیره در سال 2019 هر گونه ارتباط یا همکاری با اسرائیل را قویاً رد کرد و آن را افترا و دروغ پردازی دشمن صهیونیستی خواند. چند ماه پس از عملیات 7 اکتبر نیز پس از انتشار گزارشی در یک روزنامه عربی مبنی بر ارتباط غیرمستقیم سنوار با مقامات اسرائیلی، جنبش حماس بیانیه‌ای صادر کرد و این گزارش را کاملاً بی اساس و ساخته و پرداخته رژیم صهیونیستی دانست. به اعتقاد برخی کارشناسان، بدبینی‌های اخیر نسبت به سنوار بیش از هر چیز نتیجه طولانی شدن و پرهزینه شدن جنگ است. شاید حتی اگر سنوار امروز خودش نیز به گذشته بازگردد، در اجرای عملیات طوفان الاقصی تجدید نظر کند. حالا دیگر مشخص بود که عملیات 7 اکتبر هزینه‌های سنگینی برای فلسطین، حزب الله لبنان و ایران داشته و سنوار بدون اینکه دیگران بخواهند پای آنها را نیز به جنگ باز کرده بود. این وضعیت پیچیده نشان می‌دهد که چگونه ارزیابی‌های سیاسی و استراتژیک می‌توانند در طول زمان و با تغییر شرایط دستخوش تحول شوند. یحیی سنوار اکنون مهمترین شهروند فلسطینی جهان محسوب می‌شود. اسرائیلی‌ها او را تروریست و فلسطینیان اسطوره مقاومت می‌دانند. نظر شما درباره سنوار و عملیات 7 اکتبر حماس چیست؟ لطفاً نظرات خود را در کامنت ها برای من بنویسید. اگر هم از این ویدیو خوشتون اومده اون را لایک کنید و به اشتراک بگذارید. ممنون از اینکه تا پایان این ویدیو با ما همراه بودید.